من نمیدونم تو چرا انقدر نگرانی. الینا میخواست طلاق بگیره که گرفت. حالا تقصیر تو این وسط چیه؟ انگار اصلا حواست نیست. شوهرش به الینا شک کرده، اونم به خاطر من باور نمی کنم به خاطر تو بوده. حنا اینقدر سنگدل نباش. به نظر من که به اسین همه چی رو بگو. نه خیر، تو هم به اسین هیچی نمیگی، شنیدی؟ هیچی. تو انگار حواست نیست. این حرفا رو نمیشه مخفی کرد. امروز نه فردا همه چی رو میفهمه. پس بهتر نیست سلام بهش بگیم و قضیه رو تموم کنیم؟ نه، من نمیتونم راجع به این جریان به اسین چیزی بگم. اگر لازم باشه حتی از زندگیش کلاً دور میمونم، ولی باید زندگی الینا درست بشه. اون موقع یه مقدار ممکن از عذاب وجدانم کم شه. باشه، من برم بخوابم، خیلی دیر شده. اینم بذار تو کمد. شب بخیر. ای بابا حنا، چی داری میگی؟ من فکر کردم وصلت اسین با الینا داره سر میگیره. من به خاطر همین موضوع میخواستم قدسیه رو ببینم. مامان ازت خواهش میکنم که دیگه پیش اونا نری. چرا؟ بشین اینجا. چقدر زود همه چی رو فراموش میکنی. ای بابا چی شده؟ چرا نرم؟ شما که خبر نداری شهزاد چقدر با الینا همدردی میکنه. منو نگاه کن مامان. اگه این همدردی تبدیل به عشق شد، دختر چه خاکی به سرش کنه؟ مگه تو به شوهرت اعتماد نداری ها؟ اعتماد که دارم مامان، ولی دلم نمیخواد 24 ساعت اسم این الینا رو بشنوم. من حرفمو زدم مامان. حالا اگه منو دوست داری و نمیخوای خونه خراب بشم اونجا نمیری. ببین، اگه شوهرتو پشیمونه و میخواد اشتباهشو جبران بکنه، خب اشکالی نداره عزیزم، بذار جبران کنه. مامان چت شده؟ تصمیم گرفتی زندگیمو به باد بدی؟ دارم میگم که خونه الینا نمیری. خواستگاری و این حرفام تموم شد رفت دیگه. واسه اسین دختر زیاده، شما یکی دیگر رو پیدا کن ها؟ حرف منو گوش کن. تو باید خیلی مراقب شهزاد باشی. واسه چی مراقبش باشم؟ شما چرا همیشه به من طعنه میزنی که مراقب اون نیستم؟ ببین دخترم، واسه این میگم که شهزاد عصبانی نشه. یه وقت توی عصبانیت یه چیزی بهت نگه، نمیدونم، خودت بفهم. اون از من عصبانی بشه؟ اونقدر جرأت نداره که عصبانی بشه. ببین منو، به حرفم گوش کن. زن هر چقدر خوشگل باشه هیچ فرقی نمیکنه. مهم اینه که زن با محبت باشه، به شوهرش محبت کنه. تو چرا اینو نمیفهمی؟ بفهم. مامان محض رضای خدا، این حرفا مال دوره شماست. الان شرایط فرق کرده، یکم مدرن باش. هیچ اتفاقی نمیفته. بازم میگم این جریان عروسی اسین با الینا رو فراموش کن. اینقدر منو اذیت نکن.